سلام به همه شما عزیزان و همراهان من در چنل راز. امیدوارم هر کجای دنیا، هر ساعت از شبانه روز که هستی، هر جغرافیا حالی خوب و لبی خندون و دلی شاد داشته باشی و امروز آرامش سهم بزرگ و به سزایی توی زندگی داشته باشه. آرامش چیزیه که باعث میشه بتونی بهتر تصمیم بگیری، راحت‌تر اهدافتو دنبال کنی و خیلی از مواقع هم آرامش به هم میریزه و چقدر مهمه که اون موقع هم بلد باشیم که یک سری از کارها رو طبق روال ذهنیمون، طبق برنامه ریزی ذهنیمون انجام بدیم. در کنار چنل راز من یک کانال دیگه دارم تحت عنوان فراز اسکیلز. فراز اسکیلز مال شرکت آموزشی منه. بیشتر از 15 ساله دارم تو اون زمینه فعالیت میکنم، تو اون شرکت آموزشی خودم، و یک سری از مهارت‌های سبک زندگی، توسعه فردی رو اونجا دارم با دوستان به اشتراک میذارم. اگر دوست داری توضیحات کاملش برای دسترسی به پادکست ها و ویدیوهای یوتیوبش توی توضیحات همین ویدیو هست. برای اینکه راحت‌تر بهش دسترسی داشته باشی یه دونه کارتم این گوشه این بالا قرار میدم که بعداً بهش سر بزنی. خوشحال میشم اونجا هم با من همراه باشی. برای شنیدن پیام امروز من چند ثانیه سکوت میکنم تا فرصت داشته باشی که پس ذهنت تصور کنی، تجسم کنی، تخیل کنی هر آنچه که در انتظار به دست آوردنش هستی. تو این فاصله من میرم سراغ غزل تا ببینیم امروز کائنات در قامت کلام حافظ چه پیامی برامون داره. غزل 481 حافظ میگه: بشنو این نکته که خود را ز غم آزاده کنی، خون خوری گر طلب روزه ننهاده کنی. حافظ یه جوری داره من و تو رو نصیحت میکنه تو این پیامش. چقدر این به موقع است، چقدر با شرایطی که خب سراغ دارم تو جامعه، دارم میبینم، خودم شاید مثلا ذهنیتی نسبت بهش دارم. خیلی از مواقع من و تو قانع نیستیم، خودم نیستم، واقعا نیستم. خیلی از مواقع دست و پا میزنیم، خیلی از مواقع زور میزنیم، خیلی از مواقع تقلا میکنیم، چه ذهنی چه وقتی. آرامش خودمون رو میگیریم برای چیزی که سهم من و تو نیستش. الکی استرس میدیم به خودمون، به اطرافیانمون. میگه حافظ خیلی ساده، خیلی واضح، خیلی شفاف، خیلی روشن. میگه باید بدونی که روزی و سهم هر کسی از قبل معلوم شده. یعنی اون چیزی که قراره بهت برسه به وقتش میرسه، حتی اگر تو نخوای. میگه اگه بیفتی دنبال چیزی که هنوز وقتش نرسیده یا اصلا توی قسمت تو نیست، فقط خودتو اذیت کردی. انگار داری بی خودی هرس میخوری. جالبه دیگه، خیلی از مواقع من و تو میبینیم دلمون میخواد، شاید هم کار خاصی نکنیم، همین که ولی اون لحظه آرامش رو از خودمون میگیریم، ذهنمون و احساسات خودمون رو درگیر رنجش ها میکنیم. او چرا من تو خانواده‌ای به دنیا اومدم که مثلا اینجوری، او من چرا اون روز فلان اشتباه رو کردم که نتیجهش الان شده این شرایط، او من چرا اون ادامه تحصیل، او یعنی تو اگه به این ذهن وقت بدی، به قرآن انقدر برات درست میکنه، انقدر برات میتراشه که تو اصلا نمیتونی فکرشو بکنی. چه سرعتی داره تو ذهنت این افکار جابجا میشه. بعد فقط فکر نیستش که، نمیخوام حالا راجبش موضوع علمی صحبت کنم، اینجا اومدیم خیلی ساده یه پیام از حافظ بگیریم بریم، ولی در صدم ثانیه، در کسری از ثانیه احساساتت درگیر این قضیه میشه. ذهنت میره تو کینه رنجش های گذشته، ذهنت میره تو ترس از آینده. بعد یه موضوعی رو که میخوام بگم حالا داخل این بیت یه پرانتز باز کنم، زمانی که من و تو یک کینه رنجش مثلا از بچگی داریم، از دوران مثلا جوانی داریم، خب من و تو الان داریم
به این فکر میکنیم که اینجوری نیستش که مثلا این مال 20 سال پیشه، او ولش کن، این که 20 سال ازش گذشته، او از این فکر و از این احساسی که بدی که تجربه کردم 30 سال گذشته و دیگه اهمیت نداره. رنجش وقتی میاد، اون احساس بد که میاد، بعد زمان نداره که اون دوباره با تمام اون سختی ها همین لحظه دوباره من و تو حسش میکنیم، درکش میکنیم، لمسش میکنیم. بعد زمان و مکان اصلا به احساسات تعلق نمیگیره. پس اینجوری نیستش که فکر کنیم یک موضوع قدیمیه و دیگه الان اولویت نیستش و ما دیگه بهش فکر نمی کنیم. من دیگه بزرگ شدم، من دیگه بالغ شدم، من که دیگه بلدم با این موضوع و با این خاطره مواجه بشم. نه، چنین چیزی نیست. اگر ریشه یابی نشه، اگر درست نشه، اگر درست با اون احساس و اون رنجش رو برخورد نکنی، همون سنگینی روز اولو داره. تو یکی از بیت‌های دیگه این غزل میگه که تکیه بر جای بزرگان نتوان زد به گزاف، مگر اسباب بزرگی همه آماده کنی. اینو بارها شنیدیم، جزء اون بیت‌هاییه که خیلی جاها با عنوان ضرب المثل شنیدیم دیگه، به گوشمون آشناست. خب ولی بیاد یه جور دیگه بهش نگاه کنیم. حافظ میگه تو نمیتونی همینجوری یک شبه خودتو جای بزرگان و آدمای موفق بذاری. منظور این نیستش که مثلا ما یک کسی رو در نظر بگیریم الگوی ما باشه بعد بگیم خب از فردا من دیگه اون شخصم. منظور این نیستش و میدونم تو هم این تعبیر ساده و ساده لوحانه رو نداشتی. میگه بدون زحمت و بدون آمادگی رسیدن به اون مقام و احترام ممکن نیست. اگر میخوای به بزرگی برسی باید کم کم خودتو آماده کنی. علمت از همه چی مهمتر، یعنی از اون علمه به نظر من مهمتر اون تجربه است. تجربه، اخلاق، تلاشت، همه چیزاییه که لازم داشته باشی. مثل ساختمونه، نمیتونی یک شبه طبقه دهمو بسازی وقتی هنوز پایه رو شروع نکردی، وقتی هنوز پی نکندی. پس این بیت حافظ یک تلنگره. میگه قبل از این که بخوای به جایگاهی که مد نظرت هست برسی، واقعا باید لیاقتشو داشته باشی و باید اسبابشو آماده کرده باشی. تو بیت جلوتر میگه کار خود گر به کرم بازگذاری، حافظ ای بسا عیش که با بخت خدا داده کنی. میگه که ببین اگر یه کمی حرص و جوشو بذاری کنار، کاراتو به خدا بسپاری، خیلی وقتا زندگیت پر از شادی و آرامش میشه. یعنی لازم نیست همه چیو با نگرانی و زور بخوای جلو ببری. بعضی وقتا فقط کافی اعتماد کنی به اون رحمت و کرم خداوند. اونه که تمام تصمیمات من و تو رو میتونه به گونه‌ای پیش ببره که کار مثبت از آب در بیاد. حالا چجوری میتونی این کارو بکنی؟ چجوری تو باید یاد بگیری وظیفه خودتو انجام بدی، سهم و نقش خودتو انجام بدی و بعد نتیجه رو بسپاری به دست اوستا کریم؟ با مشورت کردن با کی؟ با کسی که تو اون موردی که میخوای کار انجام بدی یه تخصصی داشته باشه، یک تجربه‌ای داشته باشه. خیلی از مواقع من و تو یه کاری رو میخوایم انجام بدیم، خیلی هم خوبه، خیلی هم به ظاهر کار درسته و هزار تا دلیل منطقی برای انجام دادنش داریم، ولی یه جای کار یه جریانی هست که من و تو ازش غافلیم. خیلی از مواقع من و تو احساسی نگاه میکنیم به مطلب، به مشکل. خب شاید برای دیگران بتونیم نسخه بپیچیم. چرا؟ چون منطقمون اول کار میکنه. اما موقعی که نوبت به خودمون میرسه، من و تو انسان هنوز اونقدر با تجربه نشدیم، من و تو هنوز انقدر این قدرت رو نداریم که سویچ کنیم اول روی منطق. اول از همه احساساتمون با ما صحبت میکنه. برای همینه که چقدر خوبه قبل از انجام هر کاری که حتی اطمینان داری با یک نفر دیگه نسبت بهش مشورت کنی، کسی که آگاه باشه. و خود اون آگاه بودن یک سری از
فضیلت‌های انسانی رو باید داشته باشه که حالا دیگه نمیخوایم بهش بپردازیم. مشخصه فرد آگاه توی زندگی هر کدوم از ما چه ویژگی‌هایی رو میتونه داشته باشه. در واقع پیام این بیت اینه که میگه یه ذره رها کن، اعتماد کن، بذار خدا خودش راهو نشونت میده. نتیجهش این میشه که خیلی از خوشی‌ها خود به خود میان سمتت، بی دردسر، بدون انتظار، بدون اینکه تو کار خاصی کرده باشی. ای صبا بندگی خواجه جلال الدین کن که جهان پر سمن و سوسن آزاده کنی. تو این بیت حافظ میگه، رو میکنه به باد صبا، خطاب به باد صبا میگه ای نسیم خوش، برو در خدمت خواجه جلال الدین باش، چون بودن با اون مثل اینه که همه دنیا پر بشه از عطر گلها و آزادی به وجود بیاد. یعنی وجود اون آدم مثل نسیم بهاریه، هر جا باشه صفا و گل و شکوفه با خودش میاره، اوضاع به شدت آروم و پر از آرامش میشه. یعنی در واقع یه جورایی دیدی بعضی آدما خیلی باصفا هستن، وقتی کنارشون هستی اصلا انگار وقت متوجه نمیشی چجوری داره میگذره، خوش میگذره کنارشون، باصفا هستن، با محبت هستن. و این پیامیه که داره خطاب به نسیم خوش صبحگاهی میگه نسبت به جلال الدین، خواجه جلال الدین. و توی این قسمت از پیام اگه بخوام برای چند تا نشونه پیدا کنم که شاید برای شنیدن اون الان اینجایی، اون نشونه ها اینه. اول این که از دست تقدیر و سرنوشت نمیشه فرار کرد. یعنی اگر گلو و شکایت داری، این برات فقط افسردگی میاره. خیلی میگه به این قضایا و اتفاقاتی که این چند وقت رخ داده اهمیت نده. نیتی که در سر داری و باید حتما با یکی دیگه مشورت کنی، با یک کسی که خردمند باشه. بیگدار با آب نزن. مدتیه که انگار خودتو گم کردی، یک اضطراب و پریشونی داری که اونم به خاطر وسواس فکریه، به خاطر یک سری لجبازیه. میگه بذارش کنار. از یکی از دوستان یا آشنایانت رنجیده خاطری و جالب اینه که باید بدونی که اون تقصیر نداره. این حساسیت توئه که باعث به وجود اومدن این رنجش شده و خیلی جالبه که بهت بگم به زودی ملاقاتی یا معامله‌ای سودمند داری و یکی از اطرافیانت به محبت تو نیاز داره. و پیام کلی غزل میگه چرا باید برای چیزی که از اول قسمتت نبوده این همه بخوای هرس بخوری؟ اینطوری فقط خودتو اذیت میکنی و بی خودی بار قصه رو سنگین تر میکنی. بعضی چیزا اصلا سهم ما نیست، هرچی هم زور بزنیم دستمون بهش نمیرسه. یاد بگیر به همون چیزایی که خدا بهت داده قناعت کنی. همینایی که داری خیلی وقتا آرزوی بقیه است. پیام داره بهت میگه که به خدا توکل کن، بذار اون بالا دستی خودش راهو نشونت بده. میگه دنیا پر از منفعت‌های زودگذره، یه چیزی امروز هست فردا نیست، واسه همین به خاطر چیزهای موقتی و زودگذر خودتو توی زحمت و استرس ننداز. اما اگه واقعا دلت میخواد به یه جایگاه و مقامی برسی، یه فرمول ساده داره. اینو بدون اول که باید بپذیری که آقا یک شبه اتفاق نمیفته. اول باید لیاقت و آمادگیشو در خودت بسازی. باید یاد بگیری، تجربه کنی، صبر کنی و بدون که هیچ موفقیتی بدون آماده سازی به دست نمیاد. پس هدفتو درست انتخاب کن و با توجه به تواناییات برای زندگیت تصمیم بگیر. برای شروع هر کاری قبل از هر چیز دلتو پاک کن. دل پر از کینه و ناراحتی هیچ وقت برکت براش نمیاد. وقتی ضمیرت روشن باشه و کینه نداشته باشی، راحت هم هموار میشه. بعدش به خدا توکل کن و قدم اولو بردار. خیلی نکته مهمیه. اگر بخوام این پیامو توی یک کلمه خلاصه کنم، میشه مراقبت از خودیاری.
زندگی پر از فشار، کار، نگرانی و آدمای مختلفه. تو وسط این همه شلوغی خیلی راحت فراموش میکنیم به خودمون توجه کنیم، به نیازهامون، به احساسات خودمون یادمون میره گوش بدیم و یادمون میره از خودمون مراقبت کنیم. مراقبت از خود فقط یعنی استراحت کردن یا خودتو با یه چیزی خوشحال کردن نیست، یا مثلا خودتو سرگرم کنی فکر کنی الان داری از خود مراقبت میکنی. بیشتر از اون یعنی یاد گرفتن که با خودت مهربون باشی، به خودت زمان بدی و مرزهای سالم زندگی کردن رو رعایت کنی. یعنی وقتی چیزی برات ضرر داره یا باعث استرست میشه، به جای اینکه خودتو اذیت کنی منطقی برخورد کنی و راهی برای سبکتر شدن پیدا کنی. این پیام امروز حافظم دقیقاً به همین نکته داره اشاره میکنه، به نوعی داره یادآوری میکنه که وقتی خودتو آرامشت برات مهم باشه تصمیماتت بهتر میشه، فرصت‌های بیشتری به سمتت میاد. وقتی مراقب خودت هستی میتونی از لحظه‌های بیشتری لذت ببری و انرژی تو برای چیزهای مهم زندگی نگه داری، نه برای نگرانی‌های بیفایده. پس امروز یک لحظه وقت بذار، نفس عمیق بکش، با خودت مهربان باش و یاد بگیر که مراقبت از خودت نه تنها حق توه، بلکه لازمه که زندگی بهتری رو بسازی و به واسطه یادگیری این مراقبت کردن از خودت آرامش واقعی رو تجربه کنی. و در پایان بخوام اینو بهت بگم که این غزل داره یادمون میاره که آرامش یک مسیره، نه یه مقصد. هر لحظه ای که دست به کار بشی، هر لحظه ای که با خودت مهربون باشی، در واقع داری یک گل زیبا میکاری توی باغ درونت و باور کن وقتی این گل‌ها رشد میکنن دنیا هم با تو هماهنگ میشه، فرصت‌ها و شادی‌ها خودشون میان سراغت. پس امروز یک تصمیم ساده بگیریم، به خودمون فرصت بدیم، با خودمون مهربون باشیم و بذاریم حس خوب و آرامش هدیه‌ای باشه که هر روز به خودمون میدیم. این بود پیام امروز. ممنونم که حوصله کردی تا اینجا با من همراه بودی. اگر دوست دارید با ایده ها و نکات جدید برای بهتر شدن زندگی و آرامش ذهنی آشنا بشین، پیشنهاد میکنم که یک نگاهی به اون یکی چنل هم بندازید. هیچ تبلیغی نیست، فقط یک دعوت دوستانه است که اگر حس کردید دوست دارید ادامه مسیر رشد و یادگیری رو با هم تجربه کنید، اونجا هم همراه من باشین. لینک چنل رو توی توضیحات این ویدیو میذارم و اولین کامنت رو هم پین میکنم آدرسشو که راحت‌تر دسترسی داشته باشید. هرگز نمیرد آن که دلش زنده شد به عشق، ثبت است بر جریده عالم دوام ما. و من امیدوارم عشق به دانستن و رشد همیشه در دلهامون زنده بمونه تا دیداری دوباره پوینده باشی و پایدار.